خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو قراره در مورد لاین چارت و اریا چارت صحبت کنیم. اگر میخوای روند واقعی دیتا رو ببینی، کالم چارت گزینه کاملا اشتباهیه. پس باید بری سمت لاین چارت ها. امروز میخوایم با لاین چارت و اریا چارت یاد بگیریم چجوری ترند، رشد، افت رو دقیق تحلیل کنیم، مثل یه بی آی دیولپر حرفه‌ای. خیلی از موقع ها بچه‌ها ما برای درک روند فروش و اینکه اینو بیایم توی یک سری زمانی مورد بررسی قرار بدیم دچار مشکل میشیم. با من باش تا آخر ویدیو میخوایم در مورد اریا و لاین صحبت کنیم و بگیم چجوری میتونیم از این دو تا گزینه و چارت های بسیار جذاب استفاده بکنیم که تحلیل عمیق‌تری رو به مدیرمون بدیم. خب میریم روی لاین اند اریا. ببینید لاین ها بچه چون مپ هست میره سمت این که ما نیاز داریم که توی یک روند زمانی دیتا همون رو تحلیل کنیم. و قطعا یکی از پایه های اصلی ویژوالیزیشن لاین دیتا هست و دیت هست که حالا یا به صورت ماهانه، سالانه یا به صورت هایرارکی بخواید اینا رو مورد بررسی قرار بدید. خب توی ایکس اکسیسش من میام و مثل ویدیو قبلی از خود مانس استفاده میکنم، توی ایکس اکسیسش هم از سیلز استفاده میکنم، درسته؟ اما یک روند کلی رو داره به من اینجا نمایش میده که این روند کلیه. خب یه مقدار فروش هم رو داره کامل نمایش میده. توی سکندری وای اکسیسش بچه شما میتونید خود پرافیت رو هم درگیر بکنه، ولی خب چون پرافیت عددش خیلی پایینه یه خط صاف پایین میندازه تقریبا که یه مقدار تحلیلش سخته. اما من میخوام میزان فروش هر کتگوری رو توی بازه زمانی ببینم. پس نیاز دارم که اینجا حتما از لجند بیام کتگوری رو انتخاب بکنم که دارید میبینید، یعنی میزان فروش هر ساب کتگوری توی ماهای مختلف به صورت تجمعی. حالا ایرلاین با اریا چه تفاوتی داره؟ به بچه اریا برای اینکه شما حجم فروش رو هم درگیر بکنید. اینجا الان خطوط مشخصه ولی اریا میاد این زیر خطوط رو پر میکنه و حجم رو هم درگیر میکنه برای تحلیلتون. البته خود اریا چارت چون خطوط تو هم دیگه هست، من اینو ریموو کنم، اینجا از خود اریا استفاده بکنم، یه ذره تفکیکش برای ما سخته. اما گزینه بهتر استکت اریا چارت که رو هم دیگه قرار میده. خب الان به راحتی ما میتونیم اینو درکش بکنیم که تکنولوژی بیشترین فروش رو برای من داشته، فراز و نشیب رو به راحتی داره به من نمایش میده. چارت بعدی چی؟ خب اینم 100%. باز این 100% بچه برمیگرده که به این که من فوکسم روی درصد فروش روی زمان هست، یعنی هم حجمه رو درگیر کردم، هم درصده رو، هم دارم ترند اون رونده رو دارم میبینم. خب گزینه لاین اند استکت کالم چارت هم که مشخصه، یه استکت رو هم دیگه است، یه لاین هم جلوشه. کلاسترد لاین اند کلاسترد کالم چارت هم همینجوری. اما ریبون گزینه بسیار جذابیه. نگاه کنید توی ریبون شما میتونید رهگیری کنید هر محصول رو یا هر کاستومرت رو که چجوری توی ماهای مختلف ازت خرید کردن. رو خود ستون که نگهداری فقط میگه اوردر دیت مانث مارچ، کاتگوری تکنولوژی، سام آف سیلز $97,000 بوده. اما روی ریبونش که میبرید داستان یه ذره جذاب‌تر میشه. میگه ماه مارچ فروش 97,000 تا، توی اپریل تکنولوژی سام آف سیلز $47,000 بوده که سام آف سیلز چنج منفی $50,000، تقریبا 51% افت فروش داشتی. رنکت 1 بوده، اومدی توی مارچ 1 بوده، توی اپریل شدی 2،
چنج رنک یا رنک چنجت هم شده 1. هرچه رنک بالاتر باشه فروش بیشتری داری. پس این اریاها و لاین ها و ریبون ها توی ترند زمانی خیلی استفاده میشه. یعنی شما میخواید یک فروش رو در یک بازه زمانی مشخص بکنید. حالا فروش، سود، روی کاتگوری های مختلف، روی ریژن های مختلف میتونید اینو به راحتی پیاده سازی بکنید. گزینه کاملا درستیه و خیلی کارآمده توی داشبورد، میتونه بهتون خیلی کمک کنه. این مواردی که بچه‌ها من دارم میگم خدمتتون، چه تو ویدیو قبلی چه تو این ویدیو، اینه که بهترین حالت استفاده از این چارت است که شما میخواید یک چارتی رو نمایش بدید بدون اینکه صحبت بکنید، کاربرت بتونه بیشترین دریافت رو از اون داشبورد داشته باشه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.